همه چیه کربلای ابو عبدالله الحسین بود عباس. همه چیه کربلای ابو عبدالله الحسین بود عباس. یعنی کسی دستش قطع بشه یه دفعه اینجوری میشه؟ این که نیست که. ضربه کجای بدن بخوره که تعیین کننده نیست. شدت زور و بازو هم که تعیین کننده نیست. چیه یه دفعه ابوالفضل عباس رو از بقیه اینقدر ممتاز میکنه؟ نیت. چیه یه دفعه ابوالفضل عباس رو از بقیه اینقدر ممتاز میکنه؟ نیت. فکرش تو جهان بوده. میدونید نیت ابوالفضل عباس چی بوده که به اینجا رسیده؟ نجات همه عالم. اصلا کمترم نمیخواسته. پیش امام حسین ایستاده بوده و یه 72 نفر یار میدیده و یه 4 تا خیمه و یه 30,000 تا دشمن، ولی فکرش تو جهان بوده. جهان بشریت بزرگ بوده. من اصلا بعید نمیدونم روز عاشورا در فکر فرج بوده، در فکر ظهور بوده، مشکلات کوچیکو رو درگیر نکرده. حالا یه گوشه نیت‌های ابوالفضل عباس رو ببین. معلومه ما شهیدم بشیم نمیرسیم به اینجا. خیلی سخته. کسی اینقدر رو نیت‌های خودش کار کرده. تنها هستی که اومد اینجوری از آقا امام حسین علیه السلام تقاضای میدان کرد، اذن میدان گرفت، ابوالفضل عباس علیه السلام بود. گفت آقا من دیگه خسته شدم از این منافقین، اجازه بده برم انتقام بگیرم. اجازه بده برم انتقام بگیرم. یه گوشه دلتون همیشه نیت نابود کردن دشمنان دین باشه. اگه من اینا رو نابود کنم، اگه یه ضربه محکمی بزنم بهشون، ای خدا اگه بشه من، ای خدا اگه بشه من. این نیتی که شما علیه اونها داری خیلی تطهیر کننده و بالا برنده است. زیارت عاشورا ببین چقدر لعن داره. چرا فقط اونجایی که میخوایم سلام بدیم با همه وجود بگیم؟ و حرب لمن حاربكم. میدونید نیت ابوالفضل عباس چی بوده که به اینجا رسیده؟ نجات همه عالم، نفرت از دشمنان. این جزو نیت‌های ما باشه. اون روایت رو در مورد امام جواد علیه السلام شنیدید دیگه. حضرت دست به زمین میکوبید، هی میفرمود میکشم، آتش میزنم. فرمود عزیز دلم چی رو، کیو، چیکار داری میکنی، کجایی الان؟ عرضه داشت اونی که اومد در خانه مادرم فاطمه زهرا رو آتش زد. این یعنی مادر ما رفت بین در و دیوار، گفت قصه پرقصه من به بچه ها میرسه، این بچه های من، کینه دشمنان من میره تو سینه شون رشد میکنه. هزینه کرده خدا بین در و دیوار برای دلهای نورانی شما. این بیاد کوچه بنی هاشم این در سوخته رو ببینه، این دیگه این کوچه بیرون نمیره. میفرماد اگه کسی آرزو نکنه که یه روزی دست به شمشیر ببره، دشمنان رو قطع کنه، کسی این آرزو رو نکنه، از دنیا بره، به شعبه از نفاق رفته.